من 5 نفر را به قتل رساندم. با چنین اظهارات صبحی بر وقت روز یکشنبه 6 اکتبر مرد 25 ساله خود را به پلیس تسلیم کرد. او گفت که دوست دختری سابقش را همراه با دوست پسری نوش و همراه با اعضای خانواده دختر به قتل رساند. جنایت در منزل واقع در آسایشگاه کوهی کیتسبوهل ولایت تیرول افستریا رخ داد. سبب جنایت رشک گفته می شود. در خانه‌ای که کشتار رخ داد، گروهی تفتیشاتی کار می‌برد و مفتشان گمانبر را بازپرسی می‌کنند. همان زمانی که این مرد قتل 5 نفر را در تقریباً ساعت 6 صبح اعتراف کرد، پلیس به محل جنایت رفت. در خانه 5 نفر پیدا شدند که ظاهراً کشته شدند. گروه نجات به آنجا رسیدند اما هیچ کاری کردن نتوانستند. کشته شده ها دختری 19 ساله، برادری 25 ساله، مادر و پدرش 51 و 59 ساله، اینچنین یک جوانی ناشناس می باشند که به احتمال زیاد دوست داشته نوی دختر است. به نوشته رسانه‌های افستریا، تپانچه‌ای که با آن قربانیان پرانده شدند به برادری گمانبر تعلق داشته قانونی ثبت شده است. شهردار کلاوس وینکلر این حادثه را بی‌سابقه و غیر قابل تصور خواند و گفت این فاجعه یک خانواده است.